طبق قرار شهرداری از سال نوی میلادی ورود تاکسی ها از مناطق شرقی و جنوبی تاجیکستان به پایتخت کشور منع می شود. در سامانه شهرداری دوشنبه تاکید شده است که این امر با مقصد به تنظیم درآوردن واسطه های نقلیات مسافربری به حدود شهر دوشنبه وارد شونده و خطهای سیر داخلی شهری، کاهش دادن شدتناکی حرکت واسطه های نقلیات در جاده های پایتخت روی دست گرفته می شود. ترمینال مسافربری شرق ترانس در نزد دروازه شرقی پایتخت برای مسافربرهای سمت وادی رشت و منطقه کولاب و ولایت بدخشان پیش بینی شده است. راننده ها میگویند این قرار به جای به آنها ضربه نمیزند ولی میتواند شمار مسافرانشان را کاهش دهد. ما против نیستیم، مثال مقابل قرار نیستیم. ما просто пассажирoi که میشینند در ماشین ما میگن که ما را توبه بر автоцентри خونه بودگی را айш я дасти ва ё мисол бисёрш баъд претензия мекунад намешинад мега ки мисол мо то корвон мерем. تا حال تاکسی های سمتی ولایت مختار کوهستانی بدخشان در автоколонаи мавсум ба 29-27 جمع می شوند. از اینجا مسافر می گیرند و به راه می براند. مسافران سمتی بدخشان معمولا با بار و اموال زیاد به سفر می برایند. ایره یک تاکسی زکات میکنی 120 سومون میگیره تا 9 کیلومتر ممکن. با اینجا باز 300 سوم در سوار میشی تو پامیری چند سوم میشد؟ 350 سومون در کار با میخری 550 سومون در کار یک رفتن ده. حاضر 350 سوم قد میره. باری کلام باشد باری کم باشد. نقلیات مسافربر از ناحیه رودکی و ولایت ختلان توسط دروازه جنوبی با جایگیرشوی آنها در ترمینال مسافربری تاجیک ترانس معین کرده شده است. قرار با مسافرکش‌های سمتی ولایت سوخت و وادی حصار ربط ندارد، زیرا به گفته مسئولین آنها حالا نیز تا کنار شهر می‌آیند. اجرای قرار نو به دوش وزارت نقلیات کشور واگذار شده است. اما پیرو چهارشنبه افشار اقتصادی میگوید که هرچند چنین تجربه در بیشتر از کشورهای جهان رایج است، اما به جیب مردم تأثیر میگذارد. زیرا با نقلیات بین شهری فقط تا سرحد شهر میرسند و در درون شهر لازم میشود که به نقلیات دیگر سوار شوند. این البته خراجات زیادتر طلب میکند، لیکن اگر از طرف حکومت دارم این طرف مسئله تنظیم خوب شود، یعنی پس نمودن نرخ راهپولی نقلیات بین شهری تا درجه با نظر داشت که مسافه تعیین نموده اون نقلیات کمتر میگردد. صاحب نظران میگویند از یک سو هدف شهرداری برای تنظیم حرکت نقلیات در کوچه های دوشنبه باعث تحسین است، اما حدس میزنند که این نوآوری باعث می شود که پلیسی راه با هر بهانه از ورود نقلیات شخصی ساکنان منطقه های مختلف به دوشنبه جلوگیری کرده شرایط را برای رشوه‌خوری فراهم کنند.